صدات معلومه که از اون پیرزنای خیلی شری، همون جیگر قبلی بوده. چه صدایی هم داره. وای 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 وای. خدا نصیب گرگ بیابون نکنه این بابا. خلاصه که اینطوریه. الو قطع شده آقا. نه من قطعت کردم. چرا این برخوردو میکنی آقا؟ برخورد نه تو آقا من دارم به راستشو میگم. روزی افتادی که داری التماس میکنی مردم بیاین، بعد از اون برم با آدم اینطوری باشه. ما به مردم التماس میکنیم تا هر که نتوان دید. آره برو بکاره دیگه. برو بذار باید بیاد. الو جناب درود بر شما. آقا درود بر شما جناب علی. موریس هستم. آقا موریس شما بهتره که اینجا زنگ نزنید. قسم آره جیگر برو. دیدی مادر قبه شما بی ناموس بی همه چیز. اکبر جان شما تلفن اینو بگو، من این مادر قبه رو الان. عزیزان این افرادی که الان دیدین این آقایی که الان داشت صحبت میکرد، البته اون موریسه که خب وضعیتش معلومه و عکسش هم که دیدین که دیدین ایشون جیگره از اون افراد به اصطلاح مورد اعتماد آخونداست و با اونا کار داره میکنه. اینه چی؟ اون پیرمرده این از اون روشنفکرای دیوسیه که همراه خمینی اون 200-300 تا بودن با کروات اینا اومدن. این دیوس هم یکی از هموناست، مثل همونا، تخم ترکه اون هاست.